سلام بچه، من الان میام، یه لحظه صبر کنید. سلام، خوبید؟ خوش اومدید. پیج بچه لایو رو برای تینا و برای سعیده و برای کیان بفرستید. آریان، سعیده دروغ میگه. نه عشقم، سعیده دروغ نمیگه. من آدم ها رو میشناسم. سلام. خب بچه، برای کیان و لید تینا و سعیده بفرستید. آریان قیافت داد میزنه. شکست خوردی یا عاشق شدی؟ نه با عاشق شی، خوابم به هم ریخته. سلام سهیل. سلام میسم جون، اگه هستید. آریان ابی گی هستش؟ از خودش سوال کن. نه من چیز. سلام، درود، خوبی؟ آن نیم ساعت لایف هستیم. می چرا انداختی؟ چی رو عشقم انداختم؟ درخواست دادم. Are you okay؟ نه هم ندارم. چی رو انداختم دختر؟ یکی اومدم بیام بالا یا افتاد، گفتم چرا انداخت، افتاد افتاد پایین یا قطع شد، بعد دیگه گفتم الان تازه چیز شد. چه خبر؟ سلامتی بچه، میبینی پیج تینا بالاست؟ بذار چک کنم عشقم. آمدم دیگه، میز ناخوری گذاشتم وسط تختم دختر. از سرین چه خبر؟ بابا بعضی چقدر چرت و پرت میگین، میگیرم دونه دونه تون بلاک کنم، حالتون تو سر جاش بیادا. شده باز والا انگار سعید آب گوش کوبی دست به کوبنش. یعنی چی؟ ای چرا میکوبی سعید و نمیدونم چه چی و فلان و اینا، انگار گوش کوبی دست. شما گوه سعید رو نخورید والا بخور. همینو بینی فردا نگاه کن، همین سعیده حالا بذار اینجا خودش هم هست، همین فردا که بشه 1,000,000 فالوور، این اجدها که دونه دونه شون رو توف کرد آتیش کشید، وقت میاد تو لایو من همینا میگن وای نمیدونم چی شدی تاری و تاری تاری. میبینم تو اون روزم سب کنی. سلام سوهل، چطوری دختر؟ خوبی؟ میتونی بیای بالا؟ همه عارفی دیدی الان جرتون میده قشن کستون و قشن با بافتن میبافه درش و بعد بلاکتون میکنه. همین یه زمان میگو قربونتون برم عزیزم فداتون بشم. من از دختر، من از اول همجوری بودم. نگو نه چی را بچه ها میدارم، من از اول همجوری لجباز و روک بودم. این سعیده خودش یه ادعای خاموشه، بذار آتش بشانه، چند وقت دیگه بذار میلیونی بشه. بهتون میگم تینا نیستم، این خد اینشون، همه تو میان زار میزنین تو پیجام. سب کن. توریه بچه ها سعیده بالا؟ سعیده بالا بود، افتاد پایین. چرا انداختیش؟ نه من که ندارم، ببینم شارجر گوشیم رو پیدا کنم بیارم بشینم اینجا. این رقه تو چی؟ سعیده بالا بود، تصویر داشت، نشسته بود. من بچه همه تو میدونم اول همجوری لجباز و تینیجر بودم، همه رو بلاک میکردم و همش اینجوری بودم، رفتارم هیچ تغییری نکرد. اینطوری هم یه زده بذار حالا فالوور بگیره اون روش همه تون میگم. بذار یه ذره فالووراش بره بالا، شاخه شد اون وقت میبینم شاخشون تو کونه تک تکتون. چطوری سهیل؟ عشقم میتونی بیای بالا؟ دلم تنگ شده.
سعید چه شدی؟ بیا سعید بیار بالا. خب دیشب رفتی عشقم، رفتی تو لایو حیوانات، بعد تموم شد رفتی خوابیدی؟ آره دیگه رفتم خوابیدم واقعا. خوابیدی؟ من همینجا تو لایو کی بودم، اول تو لایو هاشم بودم با هم صدای هادی اینا، تصویرمو باز گذاشته بودم رو تخت گرفته بودم، قشنگ نیم ساعت خوابیدم، اینقدر خواب شیرینی بود نمیدونم صدای این دوتا چی داشت که من قشنگ خوابیدم. نمیدونم آره نه خوبه. بعدم یه چیزی، مگه ما حالا اینو کوبیدام سریع راه رسید برای ما جبهه میگیرین؟ دو روزه سریع تو دو روزه شناختینش اومدین برای ما، دارید میکوبید کیو کوبیدیم؟ خواه هر وقت اومده بالا پیجش اومده بالا، اولین حرفی که زده وای این حرف رو نزنیم برام درد سر میشه، وای این کار رو نکنیم، اینجوری نگیم فلان. خب تو که میری یقدر درد سر داری، خب چرا اصلا میای تو این استاگرام؟ یا اگه یقدر میدونم شریک جنسی تخمیه که تا یکی بهت بگه بالا چش دبو ولت میکنه بره، خب چرا با همچه آدمی هستی داری زندگی میکنی؟ این کجاش کوبیدنه؟ من قبلا جیغ نمیزدم به ایران، میدونه خود ما هم همینطور، ما قبلا هر کی هرچی میگم مظلومانه مینشست. آیا مظلوم نبودم؟ خدا وکیلی این موش آب کشیده گوشه نبودم، گوشه اینجوری بودم به خدا. قربونت برم یارو، فوش خواهر مادر اینجا بمیداد. مرسی عزیزم، لطف داری دوست بگم، الان پارت میکنم. غیر اینه زبونم انقدره، بعد ما خوب خوبشونم الان زبونم قشاره. اینا رو حالا ببین چند روز دیگه. راست میگه، حرف حق میزنه تینا جون، قربونت برم. راست میگم دیگه، میگم برای همین میگم نگاه اینجا نشستی جانبداریش خدایا نکن، نه اون به درد تو میخوره نه مو به درد تو میخورم، نه او به درد تو میرسه اگه بلاک شدی، نه مو به دردت میرسم اگه بلاک شدی. ولی ماها تو لایو با هم دیگه بالا هستیم چون با هم دیگه وصل هستیم، خب ولی تو او پایینی، اون نمیتونه از نمیدونم چیزت بکنه نجاتت بده. پس حواست باشه، حرمت طرف رو نگه دار. چرا؟ چون میدونی طرف 24 با هم تو لایو، من اگه تو رو بلاک کنم به خاطر سعیده، مطمئن باش تو هر لایوی که بخوای از فردا سعیده رو ببینی، سعیده جاش کجاست؟ تو لایو یا آریان یا تینا دیگه، که ما هم پاتوقم همینجاست، یعنی ما بیام بالا تو شوت شدی رفتی، ننه سعیده هم بیاد نمیتونه درت بیاره بلاکی. پس سعی کن هیچ وقت جو نگیرتت وقتی دوتا لایو گذار با هم حرف میزنن، بیا بشینیم حق به جانب طرف یا تینا رو بگیری یا طرف سعیده رو بگیری. یه روز هم حرفم میرسید، یه روز به حرف ما میرسید، حالا چه از طرف سعیده بلاک بشید، چه از طرف آریان بلاک شید، چه از طرف تینا بلاک بشید. بارها هم تو دایرکتاتون مشاهده شده که نمیدونم تو رو خدا من که حرفی نزدم به فلانی بگو بلاکی در اون بیار. وقتی ماها با هم دیگه تو لایو هم دیگه این و تو دوست داری این لایو رو تماشا کنی، پس مواظب حرفات هم باش، چون اگه یک کدوم از اینا بلاکت کنه تو دیگه هیچ کدوم لایواشون نمیتونی باشی. شب تا صبح تو مینشینی با اون اینترنت مسخرت، نه هیچ جا هیچ لایوی هم برات بالا نمیاد چون بلاکی. با خودت میگم و گرم و زمونم درازه، قبلا اینجور نبودم، خیلی آدم تر از این حرفا بودم، ولی الان دیگه عالم نیستم. نه ما تعریف نکن خود شیفته ایرن، میگم کلن نه طرف مو باش نه طرف او باش نه طرف ای، بشین به عنوان یه سرگرمی بهش نگاه کن. ننت که نیست سیده یا تینا، طرفمونو نگیر، فقط نگاه کن. ما ممکنه به ما قرار جان داشته باشیم دیگه، خب این مونو مسخره میکنه، ما مونو مسخره میکنه، بالاخره یه کاری میکنیم که این لایو سرگرمی توش باشه. اگه بخوای تو جدی بگیریش مثل یه فیلم ترسناک، هو ببری با گوشکوب داخل تلویزیون بگی وای الان میاد از پشت در دیوه میخورتت جو بگیرتت، بابا فیلمه، خب این فیلمه. مثلا تو بخوای مثل یه فیلم ترسناک که داری نگاه میکنی، یارو پشت سرش یارو ایستاده، بعد تو باورش داری میکنی، با لقب میری تو تلویزیون از پشت بزنی یارو نجات بدی، خب زری خار تلویزیون خودتو گاییدی، هیچ کس هم نجات ندادی. اوکی برای همین میگم اینجا ای فقط اینه، ما اینجا این که به هم دیگه فوش بدیم، به هم دیگه بخندیم، به هم دیگه مسخره کنیم، به هم دیگه احترام بذاریم، اینجا این کاری بکنیم تو یه ساعتی که نشستی حال کنی. تو نباید هیچی رو باور کنی، طرف من باشی طرف اون باشی، یا ببی اوی این داره تینا مثلا سعیده رو تحقیر میکنه یا سعیده داره آریان تحقیر میکنه، من بیام دفاع ازی کنم. نه خودی زبون 44 متر داره لاپاش دفاع میکنه، نیازی نداره.
خب خب بدون اینا عقب تو دایرکت ها هماهنگ شده، هماهنگ شده، ولی شما خبر ندارید که مثلا آریان تو دایرکت تینا به چی گفته یا تینا تو دایرکت آریان که نقشه های پلن های نخند و نداریان کشیدن برای لایو الان یا با سعیده و اینا چه هماهنگی های پشت پرده دارن شما میدونین؟ نمیدونی، فقط میبینی الان یعنی اومد بالا میگه سهلی ها چطوری هم خوبی، میگه قربونه تو خوبی فلانی، من دیروز کون دادم کونم گرفت الان چیکار کنم از دلش باشه. خب موضوع قبل از قبل اینا نوشته هاش ارسال میشه برامون دیوونه والا نگه ایش که مثلا ما حقیقت رو به تو نمیگه. حالا کجا رفت؟ سعیده رو فرستادم براش. والا الان میاد سعید اگه هستی درخواست بده اشمان. خب دختر کی بیدار شدی ستن؟ ما من ساعت ده و روب این حدودا. خب ده و روب بیدار شدی بسی هی داره میره جلوتر دیگه، فردا 11 12. آره بیدار شدم بعد. خب بابا دیشبم تا نصف شب تو لایو شما بود، تو که اصلا خوابت برد با این سرت وسط لایو اولین بار که همچین لوکیشنی میدیدمه. آره من خیلی خسته بودم ولی چون رفتم تو لایو لید چیز هاشم گفتم دیگه ابی ناراحت نشه، اونجا هم رفتم به نیم ساعتی بودم. آره گفتم آره لایو گذاره دیگه ناراحت نشدم، تو لایو هاشم بودم اونجا هم رفتم به نیم ساعتی بودم، گفتم دوتایشون اوکی باشن دیگه، ولی من خوابم بود. ولی خوب بود لایو هاشون کاری کرد که من خوابم تنظیم شد. خب خدا رو شکر من دیگه دیشب نکشیدم، گفتم بستم خوابیدم خیلی سخت سرم درد میکرد دیگه از فشار و این چیزا. یه صبح هم بلند شدم و یه صبونه میمونم اصلا صبونه چی خوردم نخوردم، ولی یه چیزی خوردم الان نهارم و جات خالی مرغ کنتاکی خوردم، دوستم پلون بود بند خدا اون مرغ کنتاکی گرفت بعد دیگه خوردم و دیگه رفت دوستم و دیگه بعد اومدم تو لایوت، یعنی تو لایوت اومده بودم دوستم اینجا بود وقتی رفت دیگه با این پیج اومدم بیام بالا دیگه دم برام فرستادی و این چیزا کل موضوعات لایو امروز و سر رسیدش رو برام ارسال کردی دایرکت مثل همیشه، ولی خوندمش اومدم. ها بعد دیشب چی شد؟ رفته بودید اونجا مثلا از حیوانات حمایت کنی؟ والا دیشب مثلا اینکه یه پناهگاه حیواناته، خب بعد این پناهگاه چیز بوده یه خانومه اومده اجاره کرده، بعد فهمیده او کسی که بهش اجاره داده کلاهبردار بوده، یه زمینی علیکی به این نشون داده گفته مثلا این زمین دست منه، باش قراردادی بسته فیک، قرارداد سوری فیک باش بسته، ازش یه پولی گرفته این زنم به این امید که من این زمین رو اجاره کردم رهن که حالا هرچی که هست این چیزی که حالا مثل من فهمیدم حالا اگه درست فهمیده باشم ماشاءالله عقل و هوش و درایت درست حسابی هم نمونده برام توی زندگی، این رفته اونجا کلی هزینه کرده دیوار کشی کرده بساط پهن کرده خونه ساخته حالا چی کار کرده نمیدونیم، 51 قلاده سگم آورده مریض و کور و شل و نمیدونم بوزو و انو و اسهالی و حالا سالم مثل که سالم نیستن پیر و چیزان یه جوری هن. خب هر کدوم انگار درگیر مشکلاتی هن این قلاده سگا که انشالله خدا بهشون سلامتی بده، بعد خدا آورده اونجا مراقبت کنه، اینم زن مسنی هم هست دست تنها، حالا دولت اومده اینو شناسایی کرده گفته آره اینجا مال دولته اصلا مال شخصی نیست که تو بخوای اجاره کنی، اومدیم تخریب کنیم اینجا رو و اینا الان نیاز دارن یه حالا به یه زمینی جا و مکانی که این قلاده سگا رو ببرن تو اون مکان امن قرار بدن، یا یه یا اگه کسی زمین داره زمین در اختیارشون قرار بده، یا اگه نداره یه پولی جمع بشه اینا برن یه مکانی رو اجاره کنن کرایه کنن بتونن اونجا زندگی کنن این حیوانات رو نجات بدن این سرپناه نشه. امروز هم انگار لودر اومده بوده اونجا رو تخریب کنه، حالا جلوشو تونستن بگیرن تا یه حد و حدی، و این زنم مسن دستناز کارگر کارمند هیچ چیزی هم نداره واقعا نیاز داره به حمایت، واقعا نیاز داره حمایت. ما دیشب دیگه اونجا بودیم تا جایی که توانمون اومد، حالا اومدیم بچه ها ببینن آشنا بشن کاری از دستشون برمیاد انجام بدن. امروز هم استوری کردم هم ایران عزیز همه بچه ها حمایت کردن از بچه ها. دیگه... آره حیوان دوست نداری؟ من حیوان دوست دارم، خب خیلی هم دوست دارم ولی نه هر حیوانی آریان. خب من
حیوانایی که پناهی ندارن خیلی بیشتر دوست دارم تا حیوانات فانتزی که حالا مثلا گوشه یه ویترینن و این چیزا، یا مثلا از طریق خانواده میخوام فروش برن یا هر چیزی. حیوانات بی پناه رو بیشتر دوست دارم. مثلا دنبال نژاد نیستم، میگم وای این نژاد خاص داره، چرا دوست دارم نژاد دار و این چیزاها، ولی حیوانایی که مثلا نژادهای خیابونی و ساده هستن و انگار یه حس متفاوتی بهشون دارم، احساس دیگه ای نسبت بهشون دارم. خیلی دوست دارم صاحب همچون حیوانایی هم باشم، باشون زندگی کنم. چی؟ گربه، سگ، راسو، شتر، خر، اسب، چی؟ من از حیوانات سنجاب دوست دارم، گربه دوست دارم، سگ دوست دارم، سنجاب هم گفتم دوست دارم. یه سری دیگه نمیدونم چه حیوانایی میتونم دوست داشته باشم، اکثرا رو بجز میمون همش. میمون. آه نه، مثلا اگه الان دوست داشته باشی یک حیوانی بی سرپرست رو بیاری، چی میاری؟ حیوان بی سرپرست بخوام بیارم چی میارم؟ من سگ میارم. سعی میاری. من چی دوست دارم؟ مرغ دوست دارم. عزیزم من مرغ خیلی دوست دارم به خدا، مرغ خیلی راستون راحت هستیم. دیگه. آره، یکی مرغ خیلی راحته عشقم. مثلا یه جعبه براش میاری، میذاریش تو کابینت، زیر کابینتی، زیر اجاق گازی چیزی میبندی، یکم غذاها تا همه غذا میخوره دیگه. هر چی برنج بذاری، ماکارونی، نمیدونم گوشت، هر چی بذاری میخوره، راحت بزرگ میشه. ولی گربه دستشویی داره، نمیدونم اینجی داره، اسباب بازی میخواد، اینو میخواد، نه جو دیگه مرغ رو خونه راه میره. آره من سگ ول بیشتر دوست دارم خیلی. بعد تو مشهد که من بودم، خونه پدری میده بود، میامی بود. خب بعد این از چیز 1 ساعت فاصله داشت، از خود مشهد 1 ساعت فاصله داشت. یه امامزاده یحیی بود اینجا، کسایی که مشهد بودن رفتن، از خود مرکز شهر تا اونجا 1 ساعت، 1 ساعت چیزی ها بدون ترافیک، یعنی با ماشین میرفتی، نه طلا قرمزی، نه هیچی، فقط مستقیم بری 1 ساعت بود، 50 مایل، 100 مایل بود. بعد اتوبوس داشت و با ماشین های شخصی میرفتن. امامزاده یحیی بود اونجا دیگه، شهر بازی داشت، کوه داشت، امامزاده داشت، چشمه داشت اونجا دیگه، اولا خونه بود، حموم داشت. خب بعد چادر اجاره میدادن، همه چی الان که خیلی پیشرفته شده. بعد اونجا چی شد اینو گفتم؟ یعنی چی میخواستم بهش بگم برای این؟ برای حیوان مرغ گفتی، گفتی دوست دارم، راحته، هیچ سر سر نداره. خب این مرغ چرا رفتش به میامی؟ یه چیز خوبی میخواستم بگم که این بحث من. شب مرغ فروشی داشته معیامه بایست داره. من یه چیز خوبی بود که میخواستم بگم که اینم بود، ربط داشت به اون، میخواستم بگم. آره حالا اون اینجوری بود، نه بچه به مرغ ربطی داشت. من بعد ماها چیز میکردیم، من و با 3 تا دوستام، آخر بحث خر بود. داره مرسی اشخان. اونجا اسب و خر اجاره میدن تو میامی، که مثلا میری 1 ساعت با خره تو کوه را میری، با اسب را میری، عکس میگیری، فیلم میگیری، اینا. بحث خر شد، مرسی بچه. آره بعد اونجا گفتم تا حالا خر سوار شدی، اسب اینا؟ من بچه که بودم یه بار تو اهواز پارک لاله یه پلی داره سمت ملی راه اهواز، حالا اونجا یادم چی بود، یه اسب سواری داشت، پر از اسب و اسب سواری داشت، ولی مثلا یادم میاد اونجا فقط نگاه میکرد. من تو عمرم سوار اسب نشدم، خیلی هم دوست داشتم و سواری بگیرم ولی نتونستم. من اسب یه بار سوار شدم، خر زیاد سوار شدم، اینا پولی بود دیگه، عکس میگرفتی، فیلم میگرفتی. بعد یه بار، بعد ما چیز میرفتیم، بهترین خاطرات من تو میامی بود دختر، کاش تو هم میرفتی. بعد اینجا تو یک منطقه، آره تو، بعد بازارشه داره، کافه داره، همه چی داره. بعد اونجا برای آخر هفته است، مثلا پنجشنبه میری خونه میگیری تا جمعه بعد از ظهر یا شنبه، یا مثلا تعطیلات مثل شمال میمونه. بعد اینقدر خوبه، کوه داره، شهر بازی، کافه، رستوران، خرید، این بازارچه های چیزا، مثلا لوازم سنتی، امامزاده یحیی داره. خب بعد اونجا میری، ام تو امامزاده نماز میخونی، دعا میخونی، اونجا میخوابی شب تا صبح، دعا، خیلی عالیه. بعد
وای، صبح بیدار میشی هوا عالیه، چایی میذاری، آتیش میذاری، اونجا رودخونه است، کنار اون رودخونه ها خونه است. خیلی عالی بود، خیلی خیلی خوب بود. وای، ما هر هفته با سه تا از دوستامون، من و دو تا دوستای دیگه هم میرفتیم، پنجشنبه بعد از ظهر ساعت 4 میرفتیم، 6 و 7 میرسیدیم، تا جمعه ساعت 8 شب برمیگشتیم. یه دونه اتوبوس داشت، یعنی اینکه یه دونه صبح میرفتی بعد از ظهر، مثلا ساعتی بود. فکر کنم اتوبوس ها دو بار، فقط دو بار یا سه بار میرفت میومد، چون راش دور بود، خیلی نداشت بگی اوکی 10 تا خط داره، یه دونه یا دو تا بود. یعنی ساعت میگفت ساعت 7 صبح بعد به نزدیک حرم، اونجا همه میرفتیم پر میشه. 302 بود چی بود، بعد یکی هم بعضا میگفت ساعت 6، اینجوری بود، ولی بیشتر همه با موتور میرفت. آره خب این هم هست بکنم. ولی دوست دارم خیلی میامی برم. میامی چطور؟ میامی بهم بگو. میامی آمریکا؟ آره میامی آمریکا رو من نرفتم ولی میگن خیلی چیزه، خیلی جای، دیگه گفته بهترین خاطرات مال میامی بود. من میامی مشهد رو میگم دختر. میامی مشهد کجان دیگه؟ و 2 ساعت من دارم بریکی حرف میزنم، این میگه میامی آمریکا. تا زندگی برام مونده تو چند روز اصلا اعصاب معصاب دارم و وضعیت اومده که بهتر هم میدونی. فعی برای حمایت تو نبود کلا اصلا محو میشده من این اصابایی و وضعیت هم اون دست چی میدونی که من اصلا اینجا نیستم توی زندگی و غیر حیات نیستم دیگه. من مشهد رو میگم، معمه آمریکا رو نمیگم. ای با کتکی روزا داری میاری اینجا به زور با این وضعیت. ولی دمت نه هم من گرم که مجبورم میکنی بیام واقعا، چون اگه واقعا نبودی مجبورم نمیکردی نمیدونم چه بلایی سرم میومد. واقعا دمت گرم. خب بگو. ببین من داشتم در مورد میامی مشهد میگفتم، ببخشید. تو میامی آمریکا مگه امامزاده یحیی هست؟ والا ما اصلا نمیدونم، ما اصلا مشهد فقط رفتم بیمارستان گند و بریدم اومدم بیرون دیگه، چه میرسم میامی داره یه خیابون نه میشناختم من، خیابون امامرضا که تاش به حرم و بازار رضا ختم میشد. نه گفتم دیگه، گفتم ببین مشهد یه میامی داره، 1 ساعت از مرکز شهر فاصله داره، کوه داره، امامزاده یحیی داره، شهربازی داره، بازارچه سنتی داره، کافه داره، رستوران داره، حموم نمره عمومی داره، کوه داره. خب بعد گفتم که همه برای تفریح آخر از همه جای دنیا، تهران، قم، شیراز، همه میرن اونجا خونه اجاره میکنن، بیشتر خانوادگی مجردی هم هست. بعد منو با 3 تا دوستان پنجشنبه ساعت 4 و 5 میرفتیم، یه اتوبوس داشت میدونی، میرسیدیم فردا دوباره بعد از ظهر برمیگشتیم. اینجوری یه اتوبوس داشت، 2 تا خط داشت، چون راش دور بود اینجوری نبود که 2 3 تا خط داشته باشه. چی از اول بگو چی شد؟ طولانی بود دختر، من دیگه نمیتونم از اول بگم. ها خب آره ولش کن. چیز آره من یه بار من مشهد چیز گم شدم. خب خدای از ذهنم چیز نیست. یه میدون چهارراهی بود پشت حرم. خب میخواستم از این حرم میخواستم یه جایی، بعد گم شده بودم، شب بود، یه جایی ایستادم سر یه ایستگاهی، هر چی بخواستم حرم رو دور بزنم هی نمیتونستم، هی بخواستم دور بزنم هی نمیتونستم دیگه. همه اتوبوسها شبم بود، چیز شده بودم، پر پر میمدن ها. یه جا سوار یه اتوبوس شدم نفهمیدم سر از کجای مشهد در آوردم، با یه بدبختی خودم رسوندم از این ور حرم به این سمت حرم. آره ببین حرم 4 تا، ببین حرم 4 تا در داره، یکی تبرسی، یکی مثلا خود، 4 تا در داره. این تو یعنی مثلا از هر درش میری تو رو میبره توی یه دنیای دیگه، میدونی، یکی تو آمین. پنج راست، یکی تو تبرسی، یکی توی نمیدونم قاسم آباده، 4 تا در داره وقتی وارد حرم میشی و خیلی بزرگه. بذار از حرم برات بگم، شبای همون ماه رمضان که میشه، شب 19 و 20 و 23 ما همیشه حرم بودیم، یا مثلا من با خواهرام میرفتم یا با بچه های هیئت میرفتم. بعد از ساعت 11 دیگه وقتی که دعای جوشان کبیر شروع میشد، الغوث الغوث الغوث، ساعت 9 دیگه میرفتیم اونجا. اون موقع گوشی موشی هم نبود که کسی گوشی داشته باشه، هیچی نبود، میرفتی تو حرم میشستی، ورودی میشستی همونجا، همین جوشان کبیر رو میگرفتی رو سرت میذاشتی و تا صبح ساعت 2
میخوندی و گریه میکردی، میخوندی گریه، ساعت دو دیگه همه میومدن بیرون برن سحری بخورن یا برن خونه. خیلی شبای خوبی بود اون شبا. شبای چی بود؟ خیلیش خوب بود، مثلا اتوبوس ها رایگان بود، همه عشقم، خب چه مثلا همش اتوبوس شبای رایگان بود. شبای چی بود گفتی؟ چه شبای خاصی بوده؟ آره دیگه، 19 هم، 21 هم، 23 هم. خب این چه مثلا این شبای از ماه مثلا شبای خاصی مناسبتی داشته؟ وای اصلا شما اطلاعات عمومیتون زیاد نیست. خب شب 19 هم ضربه خوردن امام حسن، شب 21 هم که چیز میشه، هنوز زنده است، شب 23 هم که میمیره، شهید میشه. بالاخره بعد این همه شب مرد. بعد 3 شب دیگه تو ماه رمضان، این یه سه شب امام، یعنی یه امام تو این چند شب زدن تا آخر به زور کشتنش، مثلا یه یا شب نه اول امام هر حسن شب یه ضربه امام میمرده؟ نه یک بوده، امام حسن بوده، شب اول ضربه میخورش، تا شب دوم هم تو درمانه و دیگه روز سوم هم فوت میکنه، شهید میشه. خب این شب سوم مرده، پس اون شب و قبلیش چی بوده براش چیز گرفتن؟ ما میگن حالا شب شب دوم هم که تو اول، درمانش بوده. شب اول میگن ضربه خورده که عزاداری میکنن، شب دوم هم که تو جاز، شب سوم هم که فوت میشه، شهید میشه. یعنی برای موقعی هم که تو جاست هم چیز گرفتین؟ مراسم گرفتیم، بله. خوبه برای خاک کردنش هم مراسم نگرفتین، یه شب دیگه هم برای اون میذاشتین دیگه یه باره. نه اما به 3 شب دیگه، 19 هم، 21 هم، 23 هم، این سه امام شب حسن گفتی؟ مثلا امام حسن. تا صبح بیدار میموندین، خوراکی هم تا میدادن صبح. یا نه؟ نه دیگه تو حرم چی نمیدادن، تو حرم که میری اونجا از ساعت 9 دعای جوشان کبیر شروع میشه، قرآن رو سر میزنه، میگه الغوث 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 دیگه، همجوری میشینی تو حیاط، تو بیرون پر میشه دیگه، و ساعت 2 تموم میشه دعا، همه از میان بیرون، بعد اتوبوس ها رایگان، تاکسی ها، وانت سوار میشی، کامیون، همه میبرن از تا خونه تو رو، بعد اونجا دیگه میری سحری میخوریم، بعد نماز میخونیم، میخوانیم. چه جالب، باحال. خیلی فان بود، خیلی خوب بود، خاطرات خیلی خوبی بود. آره خیلی من خوب بود. البته اینو میگی، مثلا خب من تو مشهد نبودم، این چیزا رو واقعا نمیدونستم، ولی مثلا تو خوزستان من یادم تو یه سنی فکر کنم 9 سالم بود، این حدودا شاید بین 8.5 تا 9 سالگی شاید. بعد اون موقع مثلا مسجد داشتیم پشت خونمون، ما هر شب مثلا موقع از قبل اذان میرفتیم تو این مسجده، میرفتیم توی مسجده، این خودم میرفتم با دوستام و این چیزا، عشق این مسجده رو داشتم، نمیدونم چرا. چون مثلا میرفتم داخلش، اولا که از خونه خودمون بزرگتر بود، فرشش بهتر بود، مثلا فرش داشت این چیزا، گرم بود، نرم بود، بعد شلوغ بود، دوست داشتم واقعا، تمیز بود، نورانی بود، خیلی چیز باحال بود، و چایی میدادن آخر همه مثلا بعد یه ساعت بعد نماز این چیزا. من وقتی میرفتم یه گوشه بود پشتی داشت و این چیزا، میرفتم این گوشه مینشستم یا با اینا خم میشدم، دلار راست میشدم، مثلا اینا بعدش قرآن جلسه میذاشتن، مینشستم کتاب قرآن باز میکردم میخوندن و بعد چایی میخوردیم و دیگه در مسجد رو میبستم، گفتم برو دیگه تموم شد. واقعا هر روز اونجا بودم تو مسجد، خیلی کیف میکردم، خیلی دوست داشتم، من واقعا میرسم دارم چی کار میکنم برای چی میرم، ولی این فضاشو دوست داشتم، نوستالژیشو. من چیز بودم، من مکبر بودم توی مسجد، ساعت 5 برای اذان چیز برای ظهر 11 میرفتم مسجد، 5 برای بعد از ظهر غروب میرفتم، چون سنی ها 2 بار نماز میخونن، سنی ها 5 بار میخونن، بعد من میرفتم مکبر بودم، الله اکبر، تکبیر الله، قنوت مثل اینجوری، الله اکبر، سبحان الله، سجده، میدونی اینجوری. آره یکی بود نار میگفت آره بلد این نبودم بود، میخوند، یه بچه هم نار میخوند یادم تو الله. من دست عزاداری هم بود، میرفتیم پشت دسته، من دوست داشتم دنبال دسته ها را میفتادم، میرفتم توی خیابونا که زعفرون میدادن، بعد همچی که میدم زعفرون میدادن، میرفتم توی این دسته زنجیرها قاطی میشدم، زعفرون ها رو میخوردم، کیف میکردم. صبح آشورا بود، تاسوعا چیه که صبح میرفتیم قبرستون؟ یه بله قبرستون داشت ما شهرمون، بعد از این تانکی ها که بزرگ رو پشت بومه،
بعد پر زعفرون اونجوری با پارش در می آوردن، زعفرون می ریختن توی لیوانا، چه زعفرون و گوارایی اصلا کیف می کرد. بعد می دیدم اونجا یه جا خاکی و نمیدونم خیمه و اینا زدن، اسبه می دو، او حوصله ما سر می برد. همش قسمت خوراکی ها بودم، زعفرون می خوردم، کیف می کردیم به خدا. بعد آه این می رفتیم پیاده دنبالم. اون که چیز میدن دیگه، روز تاسوعا، روز عاشورا حلیم میدن، روز تاسوعا هم هیچی نمیدن، مثلا این مثلا چیز خاصی نیست. دسته روز عاشورا اصلیه، خب که میری سر قبر، سر خاکا، سر قبرا، هر جایی که قبرستون باشه، هر جای خودش دیگه، تو مسیر میرن دسته دم دم دن دلالن دلالن دلالن. امیر دنبا هست، بله. توپک های چیه نامش، از این تاق میزن زنجیر، حسین حسین حسین، بعد با دسته منظم دیگه، مردا پیش و زنها از پشت و اینا، و تو رام همه سفره صلواتی دارن، یکی نون ماست چکیده میده، یکی شیر برنج میده، یکی شیر کاکائو، همه غذا رو میخوری، تو همم تو بیابون میریدن، جوری بود آره. بعد آره تا ساعت 9 شروع میشد، تا 12 برمیگشتن دیگه، همه گشنه، مردم دیگه حلیم بخورین و بعدی که حلیم میخورد در مسجد، همه با قابلمه ما تق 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 تق، یکی میومد میزد تو سر اونی که یکی از دیوار مسجد خودشو مینداخت پایین که مثلا حلیم ببرن خونه. خیلی از این مشکلات زیاد بود. شب عاشورا، تا عاشورا که تموم شد، عاشورا که تموم شد، شب شام غریبان میاد که شمع را آتیش میزنن، همه خیمه معمار آتیش میزنن، تو زمستون میرفتن تو خیابونا تو کوچه، شام غریبان حسین امشب است، امشب است، امشب است، همجوری آره. آره، همجوری دو دستا از این کوچه به اون کوچه. بعد مسجدها با هم رقابت داشتن، ما آمدیم ما آمدیم ما آمدیم وای، بعد از این کوچه میرفت اون کوچه، از این مسجد میومد تو این مسجد، به خدا بهش همجوری بودا، مثلا توی محله ما 3 تا مسجد بود، مسجد رقابت داشتن، بودن هیئت امام حسن، مثلا مسجد امام حسن میرفت تو کوچه، ما آمدیم خوش آمدیم ما آمدیم خوش آمدیم، بعد میرفتیم تو کوچه بعدی، بعد ما میومدیم برمیگشتیم، بعد اونا گروه اونا میومدن، یک خبر، یک بازی خوب بود، عالی بود. والا جالب. من تنها شبی که سرم کلا رفت یه شبی بود همه گفتن نمیدونم شام غریبان نمیدونم همچی چیزی فکر کنن درست بگم، بعد گفتن سن توی همچی شبی با شام همه میرفتن سر مزار، رفتم اینا هم هیچ خبری، فقط سر یه قبر ایستادم و قبره رو نگاه میکنم، خوراکی هم ندادن هیچ جا، نه زعفرون بود نه شام بود نه چیزی دیگه، هم نرفتم این شبا رو. آره چیز بود، بعد اونجا دیگه همه معروف بودن دیگه، مثلا هم هر کسی هر آره یکی شربت آب لیمو میداد، ولی یادمه چون معمولا همیشه محرمات تو زمستون بود چیز میداد. آره یه لحظه باش نگاه کن، این اگه درش نمیمنه به خاطر اینه، این باید بره کنار، این که میره کنار نگاه بسته میشه، با دست باید نه بکنی؟ خب کیسهش نیست، وقتی کیسه توش باشه کیسه میخوابونه، آره این وقتی کیسه باشه خواب خب فردا میارم صدا، گفتم باشه اوکی برو میرسه، حالا امتحانش کنیم این چیزشو میزنی روش در میاد یا نه. بگو آریان. روز عاشورا که تموم میشه، شب شام غریبان میشه، یعنی مردم میرن نهار میخورن میخوابن، شب میان توی یک زمین خالی، به همونجا چادر میزنن، چادرها رو آتیش میزنن و یکم میخونن همین شام غریبان و این شب است. بعدش هم چیز میشه، اون شب چیز میداد، یه زن اسمش بود توتی، بهش میگفتن توتی، بنده خدا الان فوت کرده، ما همیشه شیر کاکائو میداد همیشه. آی توتی هیچی مثل شربت زعفرون و قیمه نمیچسبه تو محرم، خدا این دوتا شربت زعفرون قیمه با آب لیمو، وای من عاشق این شربت. آره دو سال از توتی مرده، بعد اون چیز می آورد تو سینی، چیز می آورد همین شیر کاکائو. شیر کاکائو. آره آه شیر کاکائو، شیر کاکائو من زیاد نمیپسندم، ولی آب لیمو و زعفرون و قیمه رو خیلی دوست دارم، خیلی. عشق من گوشیم 2% شارژش میده، بس ببینم برو دور بگم گذشته. تو برنامه چیه؟ من میخوام یه ذره استراحت کنم، اصلا حال ندارم این روزا یه ذره. چطور برنامه خاصی داری یا میخوای قهوه بخوری؟ برای یکم استراحت کن، 1 ساعت دیگه میریم قهوه.
باشه عشقم، باشه دور هستم، هوا تو بیا بچه ها، فعلا خدا میبوسمت.